میرسیم به بحث شیرین مزوتراپی لاغری که جزو یکی از روش‌های فوق‌العاده مؤثر و بدون هیچ آسیب و عارضه‌ای برای بدن هستش و میتونه به راحتی جلسه چندین سایز برای شما کاهش سایز داشته باشه، در کنار اینکه هیچ عارضه‌ای برای بدنتون نداره و حتی به صورت موضعی لاغری ایجاد میکنه. شما هر قسمتی که چاقش اذیتتون میکنه میتونید بر همون قسمت انجام بدین و به صورت موضعی و قسمت میتونه باعث لاغری بشه. یعنی بهترین انتخاب ممکن میتونه برای بحث لاغری باشه، به خاطر اینکه هم عارضه نداره، هم تهاجم خاصی نداره، هم در جلسه چندین سایز میتونه کاهش سایز بهتون بده و هم به صورت موضعیه. من برای این کار یه دوره ضبط کردم و به صورت تصویری و کامل بهتون توضیح دادم با مراقبت‌های قبل و بعدش، با مراحل ممنوعیتش، با عوارضی که اگه ممنوعیت داشته باشه یا اشتباه انجام بشه به چه صورت، کلا به صورت تصویری و وایس کامل بهتون توضیح دادم. برای کسایی که میخوان به صورت کلینیکال کار بکنن یا کسایی که میتونن توی خونه برای خودشون اطرافیانشون انجام بدن، این دوره رو ضبط کردم تا با آموزش کامل بتونن این کار انجام بدن بدون اینکه هیچ ترسی داشته باشن. پشتیبانی هم داره که دیگه هیچ چالشی واسهتون باقی نمونه. پس این دوره آموزشی رو اول بهتون گفتم که بدونین که یه راه حل خیلی فوق‌العاده هستش که میتونین به راحتی تهیه و استفادهش بکنین. حالا بریم راجعش یکم بهتون توضیح بدم. این روش با کوکتل های مزوتراپی، کوکتل هایی که قابلیت تزریق به عمق پوست دارن انجام میشه و این کوکتل ها میان به نواحی مختلف بدن تزریق میشن و با تزریقشون میان باعث چربی سوزی میشن و این چربی رو از طریق ادرار دفع میکنن. چون از طریق ادرار دفع میکنن، بنابراین هیچ آسیبی به معده به هیچ عنوان وارد نمیشه و خیلی راحت اون چربی دفع میشه. بنابراین هیچ آسیبی به معده و کبد و هیچ ارگانی از بدن به هیچ عنوان وارد نمیکنه. شما میتونین حتی با یه سرچ ساده توی گوگل ببینین که تمام این نکاتی که بهتون گفتم درست هستش و هیچ عارضه‌ای نداره. حالا این کوکتل های مزوتراپی به خاطر اینکه عموما قیمت بالایی دارن، شما هر جلسه بین 4 تا 6 میل بسته به نیاز بدنتون و اون حجم از لاغری که میخواین داشته باشین میتونین استفاده بکنین و هر کوکتل 10 میلیه. بنابراین از لحاظ اقتصادی شاید خیلی به صرفه نباشه چون شما هر 2 جلسه یه دونه کوکتل رو تموم میکنین. برای این هم من یه راه حل فوق‌العاده واسهتون دارم. یه سری کوکتل های تک مولکول هستن که شما اونها رو میگیرین با هم دیگه ترکیب میکنین، خودتون بعد استفاده میکنین. اون کوکتل های تک مولکول خیلی قیمت مناسبی دارن و فقط نحوه ترکیب و استفادهشون مهمه که تو دوره آموزشی متناسب با همون کوکتل هایی که شما تهیه کردین من بهتون توضیح دادم به چه صورت با هم دیگه ترکیب کنین، به چه صورت استفاده کنین که بتونین از اون کوکتل های تک مولکول استفاده کنین. اثر اون کوکتل های تک مولکول مشابه کوکتل های ترکیب شده جدای 10 میلی هستش، شاید مثلا یه 10-20% تاثیر کمتری داشته باشه. بنابراین این مورد یه آپشن خیلی فوق‌العاده است. از لحاظ تفاوت قیمتی بخوام بهتون بگم، مثلا مزولاک یک کوکتل 10 میلی ترکیب شده خودش داره، قیمتش 780 تومنه. البته توی الانی که من دارم این ویدیو رو واسهتون میذارم ممکنه که مثلا بعداً گرونتر بشه و این کوکتل های تک مولکول 3 تاش که میشه 30 میل قیمتش 1,300 هستش. شما تفاوت قیمتی رو ببینین که 10 میلش تو اون حالت 780 بود، تو این حالت 30 میلش 1,300. این کوکتل ها رو شما به چربی های بازو، ران، شکم، پهلو، چربی های پشت و قبقب میتونید تزریق بکنید و برای تمام این نواحی استفاده بکنید. اینکه هر جلسه چند سایز کاهش سایز داشته باشه بستگی به جوابدهی بدن شما داره، بستگی به نحوه انجام شما داره، بستگی به مراقبت‌های بعدش داره و بستگی به مقدار چربی بدن شما. ولی در کل جلسه 1 تا 4 سایز شما میتونید کاهش سایز داشته باشه. حداقلش 1 سایز هستش، حداکثرش 4 سایز و حالت معمول اکثرا بین 2 تا 3 سایز کاهش سایز میتونن داشته باشن. پس از طریق وزن شما نمیتونید متوجه تغییرات بشین. شما باید سایز رو
جلسه اول با متر اندازه گیری بکنین و هر جلسه چک بکنین ببینین چند سایز کاهش سایز داشتین و قطعا هر جلسه خودتون متوجه تغییرش میشین. اصلا یه نکته خیلی جالبی که وجود داره، حین کار شما پوست رو میگیرین، انگار با دست پوست رو میگیرین به این صورت و بعد تزریق میکنین. شما هر جلسه با گرفتن همین پوست به راحتی متوجه میشین که سخت‌تر پوست گرفته میشه و وقتی که سخت‌تر گرفته میشه یعنی مقدار چربیش کمتر شده و خیلی راحت از طریق همین نکته اصلا بدون اینکه سایز اندازه بگیرین متوجه تغییرات میشین. اصلا برای بعدش مراقبت خاصی نداره، فقط مصرف آب هستش و یه کوچولو ماساژ. پس از لحاظ مراقبت های بعدش هم میتونه خیالتون راحت باشه. فاصله جلساتتون هم به صورت هفتگی و همین نشون دهنده این هستش که چقدر تهاجم کار پایینه که به صورت هفتگی انجام میشه. حالا اگه میخوای کوکتلاشو تهیه بکنی یا آموزششو ببینی، میتونی به این اینستاگراممون سر بزنی، میتونی تو واتساپ، تو تلگرام بهم پیام بدی، یا اگه مستقیم میخوای خرید بکنی از طریق سایت میتونی خریدت رو انجام بدی و بعد بهم برای آموزش پیام بدی.